درود دوستان عزیز، فتانه هستم به کارگاه شمع‌سازی. من خوش اومد. ویدیو آموزشی امروز شمع ژله‌ای رمانتیک هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای این ویدیو با من همراه باشید. یکی از دوستان عزیز کامنت گذاشتن و درخواست کردن که این مدل شمع رو بهتون آموزش بدم. برای درست کردن شمع ژله‌ای رمانتیک یه سری وسایل نیاز هستش که الان بهتون معرفی میکنم. رز مینیاتوری که من این رنگ رز رو تهیه کردم. شما میتونید از رنگ‌های دیگه استفاده کنین. همچنین میتونید از گل خشک هم استفاده کنین و میوه خشک. من برای درست کردن این شمع امروز چنین ظرف شیشه‌ای رو انتخاب کردم. پارافین ژله‌ای هستش که الان وزن میکنم. - 180 گرم پارافین ژله‌ای نیاز هست. دیگه وسایل اولیه مثل فتیله، پایه فتیله. ابتدا برای شروع کار پارافین ژله‌ای رو میذارم روی حرارت مستقیم و شعله بسیار بسیار کم که ذوب بشه. تا پارافین ژله‌ای ذوب بشه فتیله گذاری این ظرف رو من انجام میدم. فتیله رو همیشه خودم پارافین میزنم. من نحوه درست کردن فتیله رو، پارافین زدنش رو، آموزش رو گذاشتم. لینکش اون بالا میذارم، اگه ندیدید برید ببینید. اینو داخل این میخ فتیله، یعنی در واقع پایه فتیله میذارم. قسمتی که برجستگی داره با انبردست یا با دنباریک خوب سفتش میکنم. حتما بچه ها این قسمت برجستگی رو خوب فشار بدید که این فتیله راه فرار نداشته باشه. دستگاه چسب حرارتی رو گرمش کردم و حالا قسمت پایین میخ فتیله رو خوب چسب میزنم. این چسب باید حتما داغ باشه که به این ظرف بچسبه. و بعد پای فتیله رو میذارم قسمت وسط. بعد با یه سیخ چوبی یا حالا پنس اینو خوب فشار میدم که این قسمت وسطش بچسبه. فتیله رو به ظرفمون نصب کردم تا پارافین ژله‌ای ذوب بشه. حالا این روزا رو هم آماده میکنم اینجا میذارم. باید به این صورت بچه‌ها قیچی کنین بدون برگ. گل رز و همراه با ساقه. برای اینکه دور تا دور این باید بچینیم بهتره که ساقه ها یک اندازه باشن، یعنی کوتاه بلند نباشه. پارافین ژله‌ای وقتی که ذوب میشه دیگه بهش رنگ اضافه نمی کنیم و تا نصف این ظرف رو این پارافین ژله‌ای رو میریزیم. اینو باید بهش حدودا بچه‌ها 10 دقیقه زمان بدیم یه مقدار این پارافین ژله‌ای ببنده و یه مقدار سفت بشه. این قنچه ها رو من با فاصله، یعنی هم از دیواره این ظرف هم حدود 1 سانت فاصله میدم میام به سمت داخل، هم از کنار این گلای رز فاصله میدم و اینو آهسته داخل این پارافین ژله‌ای میذارم. فقط هر کدومی که میذارین یه مقدار با دستتون به این صورت نگه دارین که یه مقدار حالت فیکس بشه داخل این پارافین ژله‌ای. بعد بعدی رو شروع کنیم به گذاشتن. میتونین از پنس هم کمک بگیرین، یعنی کج نشه به اطراف. بچه وقتی که این غنچه های گل و داخل این پارافین ژله‌ای میذاریم از پنس کمک بگیرین
این گلا رو به این صورت صاف نگه دارین تا به قسمت چپ و راست حرکت نکنه. اینو یه چند لحظه نگه دارین تا اون پارافین ژله اینو محکم تو خودش بگیره. دوستان ببینین من همه گلا رو دور تا دورش چیدم، قسمت وسطش هم گذاشتم. وقتی که دیگه مطمئن شدیم این ساقه هاش کاملا صاف مونده و مطمئن شدیم که اینا گلامون کج نمیشن، مابقی پارافین ژله‌ای که ذوبش کرده بودم یک مقدار کمی میذارم از حرارت بیفته، یعنی کاملا داغ روش نمیریزم، یک کوچولو از حرارت بیفته و بعد مابقیشو خالی میکنم داخل همین ظرفمون که روی گلا رو بپوشونه. قسمت بالا یک مقدار کمی از این سطح ظرف حدود 1 سانت پایین تر، یعنی شما طور اینو بریزین که روی سطح گلتون رو بگیره. و مثلا الان این گل وسط یه مقدار کج شد، من اینو با این پنس صافش میکنم. سطحش هم میتونه نگاه کنین یه مقدار حباب زده، با ترش میتونین حبابا رو ببینین از بین ببرین. دوستان پارافین ژله‌ای رو وقتی که میذارین رو حرارت مستقیم اصلا همش نزنین، چون وقتی که هم میخوره حباب زیادی میفته. الان شما اینو نگاه کنین حبابش خیلی کمه، چون وقتی که داشت ذوب میشد من اصلا همش نزدم، به خاطر همین حباباش خیلی کمه. این نکته هستش که موقع ذوب شدن پارافین ژله‌ای بهش دقت کنین. دوستان حبابگیری پارافین ژله‌ای به 3 روش هستش. یکی اینکه شما میتونین یه مقدار آب بریزین داخل یه ظرف و وقتی که شمتون آماده شد و حباب داشت داخل این ظرف آب گرم بذارین بچه‌ها، نه آب جوش. آب باید گرم باشه، چون اگه آب جوش باشه ممکنه که باعث ترک ظرفتون بشه. روش دوم میتونین از سشوار کمک بگیرین. میتونین دور تا دور ظرف شیشه ایتون رو یا همون ظرفی که داخل شم درست کردین سشوار نزدیک کنین و سشوار گرم بگیرین، حباباش از بین میره. روش سوم میتونین یا از آون استفاده کنین یا از فر. شما آون یا فرتون رو روشن کنین و داخل محوطش گرم که شد بعد خاموشش کنین. فقط حواستون باشه که داخل نباید داغ باشه، فقط گرما داشته باشه. بعد ظرف شم ژله‌ایتون رو داخل اون محوطه فر یا آون بذارین. حدود نیم ساعت تا 1 ساعت بذارین، تمام حباب‌های داخل این ظرف شیشه‌ایتون از بین میره. روش حبابگیری شم‌های ژله‌ای به همین طریق هستش. دوستان عزیز همیشه همراه، آموزش امروز شم ژله‌ای رمانتیک هم به پایان رسید. ممنون که تا این ویدیو با من همراه بودید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.